روز دوم مذاکرات مسکو، دبیر شورای عالی امنیت ملی و نمایندگان گروه 5 به علاوه 1 امروز دو دور نشست داشتند. در این نشست کاترین اشتون سرگروه 5 به علاوه 1 میبایست به پیشنهادهای منطقی ایران پاسخ و راهکارهای همکاری ارائه دهد. در نشست دیروز آقای جلیلی پیشنهادهای پنجگانه ایران را به صورت جامع و دقیق به طرف مقابل ارائه کرد. امروز خانم اشتون و آقای جلیلی گفتگوهای دو جانبه هم داشتند. خانم اشتون امروز وقتی با مانتوی آبی رنگش به طبقه سوم هتل حلقه طلایی آمد، با راهکارهایی از طرف ایران روبرو شد که کمک می‌کرد مذاکرات از بن‌بست خارج شود. تیم ایرانی ساعت‌ها بحث‌های اقناعی و تفصیلی با غرب داشت. مذاکرات در روز دوم دو دور بود. ایرانی ها تأکید کردند قطعنامه ها غیر قانونی است و بحث بر سر غنی‌سازی 20% نمیتواند دارای زمان نامحدود باشد. طرف های غربی از شب گذشته مدام با پایتخت هایشان و عضو نامرئی 5 به علاوه 1 در تماس بودند. از طرفی شکست مذاکرات هم خوشایند روزها نبود که میزبانی اجلاس را بر عهده داشتند. هنوز هیچ چیز مشخص نیست. خبرنگارها حالا ساعت هاست که اینجا، یعنی در محلی که قرار کنفرانس خبری خانم اشتون و آقای جلیلی برگزار بشه، منتظرن تا از خروجی مذاکرات مسکو با خبر بشند. کامران نجف‌زاده، گروه اعزامی واحد مرکزی خبر مسکو. دبیر شورای عالی امنیت ملی گفت امکان خروج اعضای 5 به علاوه 1 از مسیر بن‌بست خود ساخته فراهم شده است و اعضای این گروه در معرض یک انتخاب قرار دارند. آقای جلیلی در پایان دو روز گفتگوی ایران و گروه 5 به علاوه 1 افزود بر اساس توافق به دست آمده قرار شد گروه‌های کارشناسی و معاونان برای نزدیک کردن دیدگاه‌های دو طرف در 13 تیر در استانبول جلساتی برگزار کنند و دستور کار نشست آینده ایران و گروه 5 به علاوه 1 را مشخص کنند. به این نتیجه رسیدیم که جلسه های کارشناسی و همینطور جلسه معاونین باید بتواند پیشنهادهای مشخص و قابل قبولی رو برای گفتگوها فراهم کنه. پس از اینکه جلسات کارشناسی بتواند دیدگاه ها رو، مجموعه دیدگاه هایی رو که جمهوری اسلامی ایران ارائه کرده است، ما 5 محور اساسی رو به تفصیل در اونجا بیان کردیم، با پاورپوینت نشون دادیم، اسلایدهای اون رو در اختیارشون قرار دادیم. امروز اونها فرصت دارن تا در این باره یک بحث کارشناسی دقیق رو ارائه کنند. ما هم متقابلا نگاه خودمون رو در بحث‌های کارشناسی دنبال خواهیم کرد، بحث خواهیم کرد. امیدواریم که جلسات کارشناسی و به دنبال اون جلسات معاونین جناب آقای دکتر باقری و خانم اشمید بتوانند به نتایج قابل قبولی برسند و پیشنهادهایی رو ارائه کنند تا من و خانم اشتون بتوانیم به این تصمیم برسیم برای زمان و مکان دور بعدی گفتگوها.